گرم از دست برخیزد که با دلدار بنشینم، ز جام وصل می نوشم، ز باغ عیش گل چینم. شراب تلخ صوفی سوز بنیادم بخواهد برد، لبم بر لب نه ای ساقی و بستان جان شیرینم. مگر دیوانه خواهم شد در این سودا که شب تا روز سخن با ماه میگویم، پری در خواب میبینم. لبت شکر به مستان داد و چشمت می به میخواران، منم که از غایت حرمان نه با آنم نه با اینم. چو هر خاکی که باد آورد فیضی برد از انعامت، ز حال بنده یاد آور که خدمتگار دیرینم. نه هر کو نقش نظمی زد کلامش دلپذیر افتد، تذرو طرفه من گیرم که چالاک است شاهینم. اگر باور نمی داری رو از صورتگر چین پرس، که مانی نسخه می خواهد ز نوک کلک مشکینم. وفاداری و حق گویی نه کار هر کسی باشد، غلام آصف ثانی جلال الحق و الدینم. رموز مستی و رندی ز من بشنو نه از واعظ، که با جام و قدح هر دم ندیم ماه و پروینم.